السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدمت خواهران و برادران گرامی، امیدوارم که جور و صحتمند بوده باشین. از درس 14 است به طور کتاب که نصف محاوره را پیش میبریم. دوباره گوش بگین. این بیتکم الجدید، خانه نو شما کجا است؟ قسمی که برتان معلوم بود که یک تعداد از نوجوان آمده پیش استاد، از استاد سوال جواب میکردن. این بیتکم الجدید، خانه نو شما کجا است؟ استاد از نوجوان ها این شاگرد ها پرسان میکنه که خانه نو شما کجاست؟ جواب میده بیتنا الجدید قریب من المطار، خانه نو ما قریبی موترگاه است. قریب من المطار. حامد در جواب میگه انتم فی المدرسه الثانویه، آیا شما در مدرسه ثانویه هستین؟ استاد باز سوال میکنه از شاگردا انتم فی المدرسه الثانویه، آیا شما در مدرسه ثانویه هستین؟ لا نحن بالجامعه، نه ما در دانشگاه هستیم. انا فی کلیه الهندسه، ما در فابریکه هندسه هستم، انجینری. و محمود فی کلیه طب، محمود در کلیه یعنی فابریکه طب است، دکتری. صفحه بعدی ببینین. و ابراهیم فی کلیه شریعه، و ابراهیم در فابریکه شریعه است. و یوسف فی کلیه تجاره، و یوسف در کلیه تجاره یعنی در فابریکه تجارت است، دو کار میکنه. حامد سوال میکنه من ذلك الفتى الذي في سيارتكم، کیست آن نوجوان کسی که در موتر شما هسته، همراه شما؟ باز جواب میده هو زمیلی، و دوست من است. حامد من این هو، و از کجا است؟ جواب میده هو من انگلترا، هو از انگلترا است، انگلیز است. حامد ما اسمه، نام او چی است؟ اسمه ویلیام، نام او ویلیام است. مسلم هو؟ لا هو نصرانی، بلکه مسلمان نیست، او نصرانی است. ابوه استادی اسمه الدکتور ادوارد، پدر او استاد من است، اسمه الدکتور ادوارد، نامش دکتر ادوارد است. هذا یهدیهم الله الاسلام، یا هداهم الله الاسلام، الله تعالی را به طرف اسلام هدایت کند. دعا داد برایش. حامد سوال میکنه پس ذهبتم الى المستشفى لزیارت عمکم اليوم، آیا شما امروز رفتین به اسپتال یعنی شفاخانه به خاطر زیارت کاکایتان امروز؟ جواب میده نعم ذهبنا، بله ما امروز به خاطر زیارت پیش کاکایمان رفته بودیم. خب در این درس امروزی که خواندیم و درس قبلی هم در این یک بار توجه کنید. در اینجا ببینید، در اینجا بعضی نحوی قاعده بیان کرده. اینجا کیف از ادوات استفهام است و عمی اینجا یای نسبت است، عمی نسبی تمام اینها. و در اینجا انا ضمیر متکلم است، نحن همچنان، انا واحد نحن جمع. و انتم میبینید اینجا این ضمیر متکلم است، یکی متکلم است، یکی غایب است، یکی حاضر است. اینها را باید با توجه باشین، اینها را یاد بگیرین، چون که یکی انا نحن این ضمیر متکلم است و انت انتم انتما این ضمیر مخاطب حاضر است. و هو که میبین در اینجا این ضمیر غایب است و هی غایب برای مؤنث است. اینها را باید توجه کنید تا که از زیادتان نروه. ضمایر بحثش مشکل است، تا که اینها را به توجه خوب بخوانیم. و بالله توفیق. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.